جای خوب نیست به معنی بد بودن اون آدم یا ضعیف بودن اون آدم نیست. این رو باید با همدیگه به درکش برسیم. هر کدوم از ما با یه مجموعه‌ای از نقاط قوت و ضعف به این دنیا اومدیم. یه سری از توانمندی‌هایی رو داریم و خیلی سریع رشد دادیم. یه سری توانمندی‌ها رو داریم ولی در ما مسئول موندن، یعنی فرصت پیدا نکردیم که بیاریم بالا و رشد بدیم. یه سری مهارت‌ها در ما با توجه به تیپ شخصیتمون خیلی بعید و دوره. باز نمیگم اصلا، ولی برای بالا آمدن اونها ما باید یه بهای گزافی رو بدیم. تو مصاحبه‌های شغلی یا تست‌های شخصیت که انجام میدیم، به اون آدمی که میاد مثلا یه نفر داوطلب میشه، من همین مثالام باش بزنم بعد بهش برنخوره بگم. مرسی، متشکرم. گفتین لیسانستون چی بود؟ فیزیک. و ارشدتون؟ هنوز مشغول. خب مثلا ایشون تشریف میارن پیش من و میگن که ببین من میخوام برم نجوم و اینجور داستانا بخونم، مثلا عاشق محاسبات و فیزیک و کائنات و از اینجور داستانا این شکلیه. خب بذار یه مثال دیگه بزنم یه حوله نخوره. افتر فیزیک واقعا بله واسه همین نزدیکش گفتم. ایشون میگه همچین چیزی میگن. ما یه تست ازشون میگیریم. تو تست ما که الان با هم دیگه یه بار چکش میکنیم که هر کسی اکسترنال خودش رو در بیاره. تو تست ما میاد که با ایشون اصلا ذهنش مدل محاسباتی نیست. آدم نیمکره چپی نیست. این آدم نیمکره راستی، اصلا رنگ دوست داره. بعد یه نگاه مثلا به مدل استایل پوششش میکنیم اون لحظه، نگاه میکنیم چجوری از رنگ‌ها استفاده کرده یا نکرده. نگاه میکنیم موقع حرف زدن چیکار میکنه. ازش میخوایم یه دو خط برامون بنویسه. بهش میگیم یه چیزی تعریف کن. از نحوه تحلیل خاطرش به این نتیجه میرسیم که ایشون فرضاً آدم لاجیکی نیستن. چیکار باید بکنیم؟ به نظرش باید بهش بگیم نه تو این کار خوب نیستی یا بگیم برو آموزش ببین خوب میشی. این مرزه کجاست؟ نشیدم. کجا گفتیم؟ چرا؟ خب یه مثال دیگه. یه آدم حالا درونگرا برونگرا رو همه هم میشناسید. دیدیم بعضی از دوستان خیلی درونگران. من اصلا آدم افسرده مد نظرم نیست. آدم‌های درونگرا رو میگم. آدم‌های اصلا خیلی صحبت نمی‌کنن، حالشون خوبه، میزونن، بسیار تفکر عمیقی دارن، بسیار درک دارن، خلق دارن. ولی آدم‌های بیرونی نیستن، ارتباطی نیستن. این آدم میاد پیش شما میگه من میخوام برم روابط عمومی شرکت فلان که خیلی هم خفنه کار کنم. چی میگین بهش؟ شما میگید برو. بقیه چی میگید؟ شخصیتی که داری رو توصیه نمی‌کنی. شما توصیه نمی‌کنید. دیگه چیکار می‌کنید؟ مرسی. ببینید واسه این آدم باید توضیح بدید. ببین تو بهایی که باید پرداخت کنی، بها منظور عدد و زمان و هزینه روحی و روانیه. واسه تغییرت به اونجا خیلی گزافه. اگر واقعا می‌خوایم مودت رو تقویت کنی باشه این بها رو بپرداز و بود. ولی روشنش می‌کنیم که بهایی که میدی ممکنه خیلی گرون‌تر باشه. و تو زمینه‌ای که مربوط به خودت باشه، تو خلق، تو آفرینش، تو ابداع، تو این زمینه خیلی راحت‌تر میتونی خودت رو زندگی بکنی. شما فرمایش داشتید؟ جان. شما تحلیل شغل در راستای هستش پیشنهاد می‌کنید. یعنی چی؟ یعنی که من الان وقتی میگم روابط نسبت‌ها رو همشون درونگران. اصلا فرد برای این شغل کسی که درونگرا باشه و هیچی روزمره برخلاف اون چیزی که رازداری با درونگرایی فرق داره. با همون درونگرایی که مد نظر شماست میگم. اون از سازمان ما روابط عمومی شد الان توی ایران فعال. بخشای فروش روابط عمومی خوب داریم. خب حالا فروش با روابط عمومی فعال. سازمان هیچ کدومشون اصلا پاسخی ازشون بیرون نمیاد. در صورتی که باید اینطوری باشه. شما یک وقت سوالاتی مبنی بر دنیای واقعیته و تحلیل شغل هم داشته باشید. یه وقتی نه مبنی بر دنیای تئوریکه. آره من اگه بگم دنیای تئوریکه کسی که مربوط به اون باید برونگرا باشه. ولی شما یه برونگرا رو بذارید اون 6 ماه اینجا نگهش می‌دارن فهم. راز دارید با درونگرایی برونگرایی باز خیلی فرق داره. شما به یه نفر که وارد یه باکس کاری میشه یه سری اطلاعات رو میدید. برونگرایی و درونگرایی یه مثال دیگه رو براتون میزنم. شما تلفن میزنید به شرکت یه جایی، یکی گوشه برمی‌داره. بله. سلام. می‌خواستم یه سری اطلاعات رو بگیرم. تشریف ببرید سلام.
یه نفر دیگه گوشی رو برمی‌داره سلام روزتون بخیر بله بفرمایید آخرین خوبین چطوری شروع میکنه با اون ارتباط برقرار کردن اون بودش الان برام مد نظره خب حالا خیلی قشنگ فرمودین چالش رو دادن مرورگرا چیه پرحرفیش و زیادی حرف زدنش و یه بار رئیس الان تو جلسه است میدونی وزیر زنگ زده بود گفته بود که ما میبندیم شرکتتون رو الان اومده این کار داره میکنه شروع میکنه به حرف زدن اضافه این چالش دیگه میره تو بخش آموزش این که من وقتی یه نفر میارم تو مجموعه‌ام بهش یه سری آموزش ها رو باید بدم که ببین تو این باکس شروع کن صحبت کردن این کارو بکن این کارو نکن و غیره اون بخشش میره تو آموزشی که ما میخوایم الان حداقل رو ببینیم که آیا میارزه و آیا نمیارزه بگم که دوستمونم گفتن آشنا هستن روانشناسی تحلیل شخصیت یونگیان کسی راجبش چیزی شنیده؟ روانشناسی بود که در واقع خود انسان‌ها رو چه مرد چه زن تقسیم می‌کرد و اعتقاد داشت که ما دو بود داریم یه بود آنیما یه بود آنیموس مردونه و زنونه یعنی درسته که من مردم اما یه بود زنونه‌ای دارم آفرین هرچند که زنم ولی یه بود مردونه‌ای دارم هر کدوممون یه دونه از اینا رو بود می‌کنیم خیلی عالی بود این میشه ما این تحلیلیش که اصلا انتظار نداشتم آقا کسی بگه بهمون یه کار دیگه هم یون کرد یه مدتی موقعی که روانشناس بود نجوم و اساطیر و اینجور چیزا هم زیاد خونده بود بیمارانی که پیشش می اومدن و مراجعینش خصوصیت‌هاشون رو روی یه فلش کارت یادداشت می‌کرد یعنی آدم‌های مشابه رو شروع می‌کرد یه فلش کارتایی درست می‌کرد علائمشون موقعیت‌هاشون شرایطشون رو یادداشت می‌کرد و یه بار حالت یه اتفاقی که حالا خودش هم با منطق خارج از حوصله بحث ماست متوجه میشه که این فلش کارت‌ها چقدر شبیه خدایان و اساطیر یونان باستانه متوجه این شباهت میشه و از این شباهت استفاده میکنه فقط به خاطر اینکه اینا یه اسمی داشته باشن و فرمتی داشته باشن اسم اون خدایان رو روی هر کدوم از اونها میذاره یعنی شروع میکنه با توجه به اونها یه بسته‌بندی رو انجام دادن بذارید بهتون یه من اینو یادم رفت توضیح بدم یه نکته خیلی مهمی رو جای یه مبحثی داریم ما به نام تعادل خب شما فرض بفرمایید همین لحظه میخواید گفتیم نقطه موجود خودمون رو میخوایم ببینیم میخواید خودتون رو بررسی کنید که از لحاظ تعادل روح و روان تو چه وضعیتی قرار دارید هر کدوم از ما 3 بعد شخصیتی داریم جسممونه بدنمون میشه عواطف و احساسات و غرایزمون هم تو جسم جا میگیره ذهنمونه منطق لاجیک اندیشمونه و روحمونه که در درون ماست خاطرتون هست IQ, EQ, SQ رو گفتم خدمتتون این همینه یعنی ذهن رو با IQ میسنجیم جسم رو با EQ میسنجیم و روحمون رو با SQ میسنجیم الان وقتی یه نفر میاد پیش ما یعنی یه نفر که تازه میخواد بره تو مسیر خودشناسی شروع میکنیم اول با یه سری سوالات این 3 تا حوزه رو تو شناسایی میکنیم معمولا خیلی از ماها یه همچین فرمتی داریم ذهنمون رو خیلی بزرگ کردیم درس خوندیم تحلیل کردیم اطلاعات گرفتیم یه ذهن بزرگ قلف شده داریم جسممون همچین اون روح یا اون خودآگاهی که راجع بهش صحبت کردیم اسکیومون صفر فاجعه میتونه واسه آدم متفاوت باشه یعنی داریم کسانی که جنس دیگه میبینن جنس دیگه میسنجن ممکنه جسمشون بزرگتر باشه ممکنه هر اتفاق دیگری خب این چرا برامون پخش نمی‌کنه به نظرتون ببینید بعضی از آدم‌ها جسمشون بزرگتره، بعضی ذهن قلوب شده و بزرگی دارن، بعضی روحشون بزرگتره که اون روح بزرگتر هم اوکی نیست. آدمایی هستن که خونه نشستن، تو تنهایی دارن فکر میکنن که تعالی بشریت چه شکلیه و راه راست کدوم قضیه و این صحبت‌ها. یعنی در دنیای واقع زندگیش نمی‌کنن. کاری که ما باید با خودمون بکنیم اینه که این 3 تا حوزه رو رشد بدیم و هماهنگ و همسو بکنیم و در نهایت اینا با هم یه همپوشانی خوبی داشته باشن. شکل نهاییش خیلی مهمه. ببینید اینا هی به هم نزدیک و نزدیکتر میشن. ما یه نقطه‌ای خواهیم داشت اینجا که هر 3 تاش روش میفته. اون نقطه‌ای که هر 3 تای اینا همپوشانی
خوشحاله، ذهنمون بهمون میگه آره همینه، روحمون هم کیف میکنه از اون کاری که داره انجام. ما هدفمون اینه که الان به اون وسطیه برسیم. این شابلون مهم بود برامون که حتما داشته باشیم. تو هر پروسه‌ای تو مسیر رشدتون لطفاً حتما دقت بفرمایید که اینها رو قراره با هم هماهنگ کنید. اگه من دارم یک کاری انجام میدم که بدنم یاری نمیکنه، حال بدنی خوب نیست، کلافم، خمودم، اصلا یه کلافگی بدنی دارم، کارم خوبه ها، مهندس بسیار قابلیم، برنامه‌ریز بسیار توانمندیم، ولی یه چیزی جور نیست. با همین شابلون ساده و کمک از ناظر بیرونی میتونید خودتون اصلاح کنید. چرا گفتم کمک از ناظر بیرونی؟ مدت زمان کم. میخواستم تبلیغ روانشناسا رو کنم، میخواستم مشتریای روانشناسا بفرستم. جان؟ ممنونم. ببین ما معمولا خودمون رو خیلی خوب توجیه میکنیم و یه آدم بیرونی خیلی کمک میکنه اون توجیه اضافه ذهنمون رو بگیریم. دلیلش که عرض کردم خدمت. دیده یه ناظر بیرونی خیلی بهتر میتونه به شما کمک کنه. مثال توی مثلا یه اتفاق برای یکی میفته، یک از دوستاتون میاد پیشتون تعریف میکنه با این شکلی شد، اون شکلی شد، فلان شدم، بعدم شدم و شما خیلی خوب میتونید آرومش کنید. همون اتفاق برای خودتون میفته، معمولا میتونید خودتون آروم کنید و جمع جور کنید. دید ناظر بیرونی به دلیل اینکه خارج از موضوع عواطف و احساسات کمتری، برای همین با منطق بیشتری میتونه شما رو به سمت همسویی هدایت کنه و ببره جلو. یعنی حتما تو این پروسه ها یه ناظر بیرونی کمک بگیرید. این هم انواع گوش‌هاست که با هم صحبت کردیم. سوالی راجبش نیست؟ PQ اولین بوده که توضیح ندادم اولش خدمتتون. PQ هوش بدنی میشه. دیدین این بچه کوچیکا نوزادا به دنیا میاد، مثلا یه چیزی میگیریم جلوش میخواد بگیره، اینطوری میکنه، اینطوری میکنه، دستش میریزه. هنوز بدن، تصویر هنوز شکل نگرفته این هوش اولیه. ما الان به این هوش تعادلی رسیدیم. شما که نشستید، من که ایستادم، این هوش رو داریم. این هوش بدنی در وجود ما شکل گرفته. ولی بچه کوچیکا بهترین مثالشه که میبینن نمیتونن محاسبه درست بکنن که الان دستم با چه قدرتی و چه زاویه‌ای بره تا بهش برسه. اولینش تو شکل میگیره، بعد IQ، EQ و SQ. جدی ازتون میخوام که حتما برید تستا رو انجام بدید. خیلی کمکتون میکنه، یه تصویر خوبی از وضعیت وجود خودتون. حالا یه سوال دیگه، این که ما میگیم تفاوت تیپ‌های شخصیتی، یعنی خوبه یه آدم چند تا تیپ شخصیتی داشته باشه یا بده؟ آدم دورو میشه، آدم بی‌هویت میشه که هر جا به یه شکلیه، یا خوبه؟ من متوجه نمیشم. قضیه این انعطاف پذیری شخصیتی یه چیزی، ولی اینکه بخوای حالا چند تا شخصیت رو در آن واحد داشته باشی یا اینکه بتونی تو موقعیت‌های مختلف کنار بیای و همسوی با محیط یا با افرادی که باهاش در ارتباط هستی در واقع خودت رو تغییر بدی. خودش چی؟ اگه قرار باشه تو هر موقعیتی بنا به آدمای اونجا عوض شه که خودش چی میشه؟ خود شخصیتی که هیچ وقت تغییر نمی‌کنه مسلماً. ولی له نمیشه، نادیده گرفته نمیشه. اگه شما هر جایی بخوای بسته به اینکه ایشون با من اینجوری حرف میزنه من نایس بشم، ایشون یه جوری حرف میزنه من جدی بشم، پس خود من چی؟ خود نوتاش چی میشه؟ جان سازگاری با افراد مختلف بدن. نگرانش نباش. از یه چالنجی هست. من در بزرگواری میتونم بگم نگران نیستم. اوکی. به من بفرمایید این خوبه هر کسی یه جایی جور باشه یا خوب نیست؟ خب ما مجبوریم تو جاهای مختلف یه جور دیگه رفتار کنیم، با کارمون رو راه بندازیم و مثلا مصاحبه میریم یه جور دیگه رفتار کنیم، یه جور دیگه بعد که رفتیم سر کار یه جور دیگه رفتار کنیم حالش نمیشه. خب دیگه حداقل رو بگیریم. جان خوب هستش چون که انسان نمیتونه تو با یه قالب تو همه جا تو همه زوایای زندگی هر حالا با یه مثال با یه کودک شما میشه یه کودک زمانی که یه شخصی هستش حالا سطح مثلا درسیش بالا یه طور صحبت میکنه با یه شخص جور دیگه ای با همسرت با
دوستات هر قالب خودش رو داره. این نیست که یه مرز باریکی هست بین چیزی که تو روانشناسی بهش میگن چند شخصیتی، بایپولار یا حتی مولتیپولار، که قطب‌های مختلف داره و جزو بیماری‌های بسیار عمیق و سخت روانشناختیه، با یه نفر که هر جای یه شکله و اوکی. مرزه فکر می‌کنید چیه؟ این مرزش کجاست که یه نفر آیا واقعا بیماره؟ انتخاب کی بود؟ عالی، مرسی. نکتهش انتخاب. آدم‌هایی که رو خودشون کار نکردن، یعنی هویت مستقلی ندارن، بسته به اینکه کجا باشن، اون لحظه سریع فرم اونجا رو میگیرن، واقعا فقط برای اینکه حل مسئله سریع و آنی بکنن. میاد مثلا تو محیط خونه میبینه شوهرش عصبانی سریع نایس میشه، بعد بچه‌ش به زورش به اون میرسه سرمون خالی میکنه. وقتی انتخاب نباشه، یعنی ما داریم یه فشاری به خودمون میاریم و هر فشاری حتما یه بازخوردی خواهد داشت. سیستم روان ما وقتی انتخابگرش نباشه مثل یه فنر میمونه. خب مثلا من آدمیم که آدم نایسیم، میام تو محیط اینجا دوست دارم که شما خیلی خوشتون بیاد، خیلی لبخند میزنم، این فنر داره فشرده میشه. بعد از اینجا میرم جای دیگه همین اتفاق میفته، فشرده میشه و اولین جای ممکن منفجر میشه. حالش بده. حالا ممکن این انفجار 40 سال طول بکشه، برسه به بحران میانسالی و غیره و وحشتناک بشه. ممکنه خیلی کوچولو خالی بشه. به هر حال این اتفاق میفته چون انتخابی در کار نداره. تفاوت آدمی که از نظر روحی و روانی ما بهش میگیم چند شخصیتی و بیمار محسوب میشه، کسیه که دست خودش نیست. عصبانی میشه میگه دست خودم نبود. یه کاری میکنه میگه نفهمیدم چی شد. یهویی اینطوری شد. نفهمیدم چه اتفاقی افتاد. اصلا اطلاعی در خصوص این که چه چیزی در وجودش درگذره نداره این آدم. این آدم نگران کننده است، هم حال خودش بده، هم حال اطرافیانش بده. خیلی نگران کننده میشه. از یه طرف دیگه یه نفر دیگه هست که نه انتخاب میکنه. مثلا یه مثالی ایشون فرمودن، یه بچه جلوی منه، من انتخاب میکنم که یهویی آروم‌ترشم، یواش‌ترشم این کارو بکنم. من یه کارمند دارم که آروم نمیشه باش حرف زد. انتخاب میکنم سرش داد میزنم اصلا، ولی عصبانی نیستم. توی یه موقعیتی هم که یه نفر داره اشتباه خیلی بدی میکنه، باید داد بزنم اصلا. ولی لازم نیست اول خودم رو عصبانی کنم بعد داد بزنم. من میتونم صدامو ببرم بالا. نکن. نباید این کارو بکنی. یا این کارو کردی نتیجهش این شکلی میشه. این مرز انتخابه. یعنی من الان که راجع به تیپ‌های شخصیتی صحبت میکنم، این نکته رو حتما خدمتتون میگم که همه ما باید همه اینها رو داشته باشیم. اصلا همه ما همه اینها هستیم. در وجود ما همه قابلیت‌ها هست. ما پیش‌فرضمون اینه که همه اینا رو می‌خوایم بیاریم بالا. حالا بها که چقدر باید بها بدیم برای هر کدوم از اینجا و چقدر اصلا الان وقتش هست یا نه دیگه میشه پروسه انتخابشون. اون یه جای دیگه و فضا و مفضلیت خاص خودش رو می‌خواد. یه مثال خود یونگ به کار میبره، میگه آدم‌هایی که یک یا دو بوده شخصیتشون وجود داره کار میکنه، مثل یه گلی میمونن که دو تا گلبرگ داره و به محض اینکه اتفاقی بیفته و اینکه تو گلبرگ رو دست بدن عملا چیزی ازشون نمیمونه. و بعضی از آدم‌ها انقدر ابعاد مختلف شخصیتشون رشد پیدا کرده، مثل این گل داوودی خوشگله هست، پر گلبرگه. اگه اتفاقی هم برای یکی دوتاش بیفته بقیه‌اش گل سالمه، وجود سالمه. این مثال خود یونگ بوده، میگه گل وجودی آدم‌های چند بعدی خیلی پربارتره و تو زندگیشون حالشون بهتره. پس این تیپ‌های شخصیتی که خدمتتون میگم هممون در نهاد خودمون داریم و همش هم باید رشد بدیم و جای استفاده کنیم. حالا مهم انتخاب است که الان وقتش هست یا نه، الان موقعیتش مناسب هست یا نه. اون بحث انتخاب میشه که توش می‌باشه. اسلایداشو فکر می‌کنم همکارانم تو کانال خواهند گذاشت. اسلایدای پاورپوینت رو فکر می‌کنم توی کانال لطف می‌کنن. تلفن موبایلتون همه وارد سایت شده، درسته؟ اگر تلفن موبایلتون رو وارد نکردید لطف بفرمایید به همکاران بدین. شما رو وارد کانال کلاس خواهند کرد، بله، و اونجا اینا اضافه خواهد شده.
شاید. آرکیتایپ هایی که عنوان شده برای خانم ها 7 تا رو مثال زده. این 7 تا اسمهای یونانیش رو استفاده میکنن به معنی که ما یونانی هستیم و ما خودمون اسطوره نداریم، چرا اینطوریه نیست. فقط میخوایم یه دسته‌بندی مشخصی داشته باشیم که هر کدوم از اینها نماد چی هست و چه اتفاقی براش میفته. خب اولینش اسمش آتناس. کسی راجبش چیزی شنیده؟ آتنا، اسم آرکیتایپ آتنا کسی شنیده؟ چی شنیدی؟ به عنوان لاجیک محسوب جان الهه زیبایی. در زیبایی هم یعنی کجا الان پارامترهای دیگه شما میخواید. تستی هست که تو این خصوص انجام میدین شما و به شما میگه که هر کدوم از این آرکیتایپاتون چقدر کم زیاد یا هر چیزی. کسانی که آتنا تایپشون بالاست افراد بسیار ذهنی، لاجیک، منطقی هستن و برای هر کاری برنامه‌ریزی بسیار دقیقی انجام میدن. حالا میریم جلوتر، 2 تا آرکیتایپ برنامه‌ریزی داریم. یکی دیگه هم هست، آتنا هم هست. آتنا خوبیشون اینه که وقتی قراره از اینجا حرکت کنه به اون قسم و میخواد برنامه‌ریزی کنه براش، اگر در حین حرکت یه صندلی گذاشتن سر راش میتونه چیکار کنه؟ برش داره، از دورش بزنه، از مسیر دیگه حرکت کنه، حتی استراحت بده. به این میگن رویکرد حل مسئله. این افراد این رو بلدن. ولی یه سری دیگه از آدم‌ها هستن که وقتی برنامه‌ریزی میکنن باید عین همون رد شه. یعنی قشنگ باید تو لوله رد شن. صاف باید همون رو برن. اگر یه اتفاقی بینش بیفته چی میگن؟ برنامه خراب شد، نه دیگه نمیشه، فایده نداره، من میدونم، دیدی نشد. یادتون در دبیرستان درس می‌خونیم خیلی اون امتحان‌ها داشتیم. مثلا ساعت 7 باید شروع کنیم. بعد 7 میشد 7 تا 3 دقیقه. چیکار می‌کردیم؟ روندش می‌کردیم خیلی وقتا. میگفتیم نه دیگه حالا 7 رو. شما اینطوری نبودین؟ شما درک بعدی از درک بعدی خیلی ما میگفتیم هفته دیگه. افرادی که آتنا تایپن بسیار افراد دقیق برنامه‌ریزی و متعهدی هستند. خانم‌های آتنا تایپ بسیار زنان خوبی هستند برای کارهای مثل دست معاون بودن. اینا شاید مدیران خیلی توانمندی نباشن ولی معاونین بسیار عالی میشن. تو برنامه‌ریزی دقتی که دارن انجام میدن حواسشون به خیلی چیزا هست و بسیار انسان‌های متعهدی. اصلا امکان نداره این آدم یکی بیاد بخره، یکی بیاد پولش بزنه. چرا؟ چون تعهد رو میفهمه. تعهد از ریشه عهد و پیمانه. یعنی ذهن این آدم یه منطقی رو قبول کرده و میفهمه که وقتی یه چیز رو قبول میکنم و امضا میکنم من نسبت بهش تعهد دارم. آدمی که وقتی تعهد میده 8 ساعت یه جایی کاری رو بکنه واقعا 8 ساعت مفید داره. و وقتی قرار زودتر بیاد بیرون یا خسته است اعلام میکنه من یه ساعت زودتر میام. نمیره توش بخوابه. نمیره بپیچونه. عهد، پیمان و ذهن بسیار قوی دارن. بسیار تحصیلات براشون مهمه. مدرک‌گرا خیلی زیاد هستن و یه لحظه همتون به من نگاه کنید. هر کسی بگه زمان چند. الان ساعت چنده؟ بدونیم که به ساعتش نگاه کنید. 9:30 9 خورده‌ای 9 و 10 دقیقه 9 و 22 9 و 45 آها خب مرسی الان نمایی کردم. ببینید درک از زمان یکی از پارامترهای ساده ولی خیلی مهم. بسیاری از انسان‌ها درک از زمان درستی ندارن. یعنی وقتی بهشون میگی ساعت چنده صبح این دیگه خیلی بازشه. بعضی نوهینا 9 خورده‌ای حدود 9 صبح بود یه همچین چیزی. بعد هی شروع میکنه به دقیق‌تر شدن. یکی از پارامترهایی که شما افراد آتنا تایپ رو میتونید بفهمید درکشون از زمانه. شما هر وقت راجع به زمان ازشون بپرسید با کسری از ثانیه به شما میگن. یعنی نه دقیقه در حد 2-3 دقیقه اختلاف، در حد ثانیه میتونن به شما بگن که زمان چند. چرا میتونن به نظرتون؟
آدمی که برنامه داره، آدمی که ذهن داره، آدمی که هدف داره، میدونه الان چقدر گذشته، صبح کی اومدن اینجا، چقدر حدوداً گذشته با توجه به صحبتایی که شده، هوشیار ذهنش و درک از زمان داره. یعنی یه چیز ساده، بدون هیچ تستی. اگر میخواید میزان آتناتون رو بفهمید، این دسته مچ خودتون رو بگیرید الان ساعت چنده، چند بار این کار رو بکنید و ببینید با چه تقریبی میتونید بیرونید. خیلی کمکتون میکنه که ببینید این آرکیتایپ در شما هست یا نه. برای چه کارایی خوبن اینا؟ برای چه کارایی بذاریمشون؟ برنامه‌ریزی دیگه. مجری خوبی هم ولی حیف اینه شما مجری بذارید. با افراد میخوام بگم بسیار مجری خوبیه ولی حیف این آدم. نه آدمای گرونی هست. برای استراتژیک برای اینکه این آدم بسیار توانمندیه. درک از زمان، دقت، جزئیات بسیار آراسته. ببین بعضی از آدم‌ها رو دیدین یه بودشون تو خیلی چیزای دیگه‌شون با هم می‌ریزه. تو زمینه کار، آتنوتایپ تو هر کاری خیلی عالی. حالا کارهای ارتباطی رو نمی‌گم، کار ذهنی رو میگم. بسیار توانمندن، خودشون باگ خودشون رو میگیرن، خودشون ایراده خودشون رو میتونن بگیرن. یه متنی رو شما بدین الان تایپ اینجا دانشگاه، بعد بگیرید اشکالاتش رو ببینید. این نهایت اشکال داره. به یه آتنوتایپ وقتی یه کاری رو میگید مثل اون تایپ خودش اشکالای خودش رو میگیره. ذهن خودش میتونه حتی خودش رو هم بررسی و خوب بکنه. این نیرو میشه نیروی گرون. اینا نیروهایی هستن که تو شرکت‌های مختلف به هیچ عنوان اینا رو از دست نمیدن. به هیچ عنوان اینا رو از دست نمیدن. بسیار ارزشمندن. حالا من و شما اگر یه آدم متوسط یه شرکتی هستیم و کار شرکتمون ذهنیه، باید این آرکیتایپ رو در خودمون قوی کنیم. حالا هر کدوم از اینا تمرین داره ها، یعنی هر کدوم، من فقط در آشناییشو میگم، هر کدوم از اینا راههای کم کردن داره برای کسایی که زیاده حدن و خشک شدن. هر کدوم از اینا راههای افزایش داره برای کسایی که اصلا نمیدونن این یعنی چی. اینا هر کدومشون طیف خودش رو خواهد داشت. حتما همینطوره، گفتم ما هممون همشو داریم. مهم اینه که توی کجا کدوم اینا بروز پیدا میکنه. خب مثلا یه آرکیتایپ دیگه داریم بهش میرسیم، بهش میگن پرسوفون. خیلی دخترانه، نایس، آخه اینطوریه. خب شما فرض کنید ادامه بذارید توی کار مهم. من و شما همونه داریم، اون بود وجود همه ما خانم‌ها هست. ببینید در خانم‌ها فعال‌تره. اینا فراجنسیتیه، هم خانم‌ها دارن هم آقایون. در خانم‌ها معمولاً بیشتر در ذهن‌ها، در آقایون در ذهن بیشتر. ولی که تو کار داری زندگیش می‌کنی یا نه مهم. اینکه شما توی طراحی، تو رنگ از آفریقا استفاده کنی فوق‌العاده است. اینکه شروع کنی اینا رو بپاشی و ببینید چه اتفاقی میفته. جمله‌ای که خیلی از افراد هنرمند استفاده می‌کنن میگن این کار ببین چه اتفاق خوبی افتاده، یه اتفاق می‌بینن. یه خلق آفرینش می‌بینن. ببین فلان ملودی ساخته شد، فلان ریتم در اومد. این کجا و اون چیز ذهنی کجا که اون لحظه احتیاج داره. جان یه خود بلند بگید دوستان دیگه هم بشنوم. میرسیم بهش. حالا خصوصیت‌های مدیر رو بهتون میگم تا ببینید. جانم این درجه بندی داره؟ بله. چند تا بله دقیقاً ماژیک بذارید بهتون یه شکلی رو بکشم براتون. اینا همشون اینطوری هم. بعد مثلا امتیازها ماکسیمومش از 20 معمولا وقتی تستا میگیریم. الان توضیحش میدم اصلا براتون. شما یه آزمونی میدین و اسم همه اینها بالاش نوشته میشه. اسم همه آرکیتایپ ها بالاش هست دسته ها. هر کدوم از اینها در شما یه عددی میشه. مثلا آتنای شما میشه 17، آرتمیستون میشه 8. آپولوی شما میشه 20، هرمستون میشه مثلا 5. اینا متفاوتن. یه آدم کمال یافته کامل همه اینا رو تو صدش داره. بعد بلده که از هر کدوم از اینها کجا استفاده بکنه. یعنی وقتی یه خانمی که آتنوتایپ وارد محیط منزلش میشه برای چشم میاد سراغش چه اتفاقی میفته؟ اگه با همون آتناش باشه دستتو شستی؟ کشتو چرا نداشتی؟ این چرا اونجا نیست؟ این چرا این شکلی نیست؟
شروع میکنه ایرادهای ذهنی رو گرفتن. عاطفه چی میشه؟ حسه چی میشه؟ پس این واسه یه محیط خاصیه. واسه محیط‌های دیگه باید یه شیفت دیگه داشته باشه. یه بعد دیگه داشته باشه. کسی آدم آشناسای دور و برش الان یادش هست که برامون یه مثال بزنه؟ یه مثال میزنیم؟ خواهرم دقیقا یه مثال از کاراشون رو میگیم بهمون. میخوام ببینیم درست تشخیص دادیم یا نه. تو کاری که حالا می‌خواستم گفتیم چه کاری خوب هست، می‌خوام با آدم‌ها سر و کار داشتن، مدیریت مشاورین خیلی خوبی میشن. دقیقاً یکی هم بحث مشاوره، یکی دقت، یکی هم همون بحث این که مشکلی که تو جایی پیش میاد خیلی دقیق، خیلی محتاطانه اون رو حل میکنن. خیلی جالبه. یعنی حالا با اینکه سنش هم کمتره ولی واقعا زمانی که جایی کار میکردیم یه جورایی مدیر من شده بود. بعد کاملا چیزایی که به من میگفت رو حالا منم زیاد گوش نمی‌کردم. بعدا پشیمون میشه. اصلا بیاد یه خورده بعد واقعا خیلی دقیق و عالی بود. یعنی همیشه برام جالب بود که چطور میتونه واقعا هم بحث سنی هم بحث یه چیز نکاتی رو می‌بینی که هیچ وقت نتونستم. پزشکان خوبی میشن. مشاورین بسیار خوبی میشن. کی گفت یه سوال؟ پشتیبان جان. در مقابل سوالاتی که ازشون میشه آیا همین لحظه پاسخ منطقی میدن؟ خیلی سوال خوبی کردیم. خیلی سوال خوبی کردیم. حتما فکر میکنم. خیلی از ما فکر میکنیم یه آدم قوی ذهنی اونه که فوری جواب میده. نه اصلا فکر کردن که هر آدمی که یه مقداری فکر میکنه که منظورم این بود که این زمان قبلا سطح جواب میدن و این زمان فکر درستی دقیقا اشراف خیلی خوبی دارن. دو تا آرکیتایپ هستن که اشراف خیلی خوبی دارن، پاسخگویی دارن. یکیشون زئوسه که خواهیم رسید، یکی دیگه‌اش آتنا. اصطلاحاً به اینا میگن دید جز در کل دارن. یعنی شما یه سوال جزئی میپرسید ولی ذهنشون خیلی سریع تو کل محاسبه میکنه این رو به شما جواب میده. فقط راجع به همون حتی به شما جواب نمیده. اینا تو خصوصیت‌های خیلی خاصشون عنوان میشه. خیلی سوال. یه سوال دیگه بود که خانمی بود یه سوال. بله پشتیبان هم میتونن باشن. باز میگم حیف آدمی که آتناش خیلی زیاده از روی پشتیبان. مددکار اجتماعی خیلی حیفه. مددکار اجتماعی میتونی الان صف و بقیه‌شان خیلی زیاده داره. جان ضعفی ندارن توی کارشون. تو کار نه. خیلی سرم. خیلی سرم. تو ارتباطات خیلی سرم. تو عاطفه خیلی ضعیفن. مادران بچه هاشون حالشون خیلی بده. بعد بعدیش اینه که اون بچه کسلکی به هر کی درد دل کنه هیچ کی درکش نمی‌کنه چون مادر از نظر جامعه عالیه. ببین مادری میشه که حالا یه کیسی که من میدونم بچه‌اش تعریف می‌کرد 12 سال مدرسه همیشه زنگ اول یه لقمه نون پنیر داشته، یه لقمه نون کره، یه میوه. زنگ تفریح دوم یه چیز دیگه. یعنی انقدر مثلا مدل روتین این اتفاق براش افتاده بجز مواقعی که مریض بوده که مثلا سیب با پرتقال جابجا می‌شده. مثلا میگیم اگه مشکلی پیش بیاد کارشون میتونن حل کنن. خب مشاوره چرا گفتم؟ بذار اینم بهت بگم. برای اینکه ذهنش زیاده. تصور کن من یه آدم احساسی باشم و مشاور باشم. شما میایید پیش من شما این نوعی عرض می‌کنم. یه مسئله خیلی ناراحت کننده تعریف می‌کنم. چیکار می‌کنم؟ پا به پای شما حتی اگه گریه نکنم غلیان عاطفی در من میاد بالا. اشکالی که خیلی از ماها داریم وقتی یکی از ما یه چیزی میپرسه هم دردی میکنیم باهاش خودمون رو جای اون میذاریم فکر میکنیم در صورتی که اصلا شخصیت هم متفاوته و دایره محیط هم متفاوته. مزیت آتنا برای مشاور شدن اینه که اصلا عاطفه‌اش درگیر نمیشه. مثل یه معادله قضیه رو نگاه میکنه. خب این شکلی کرده زنش هم شکلی گفته بچه‌شون هم داره. پس این شکلی یه مکانیزم میتونه از توش براتون در بیاره. از این جهت عرض کردم که و اینا تو کار انقدر عالی هستن و حالا اگر بررسی کنید تو رابطه عاطفی معمولا همسرانشون خیلی حالشون بده. معمولا جذبشون مردان ضعیف‌تر از خودشون میشه. و معمولا تو رابطه عاطفی زنای قدرتمندی هستن که یه مرد ضعیف خیلی خجسته جذب می‌کنه. مدیر میتونن باشن ولی یه چند تا چیز کم دارن از چیزی که تو مدیریت و رهبری ما میگیم. بله میرسیم حالا به مدیریت و رهبری. مدیریت و رهبری یه سری پارامترهای دیگر هم علاوه بر اینها میخواد.
تو جامعه امروزی ایران خداوکیلی تو آدم‌هایی که حداقل ما تو دور و بر خودمون سراغ داریم حتی آتنات‌های واقعی خیلی کم. یعنی شما یه آتنا دیدین حتی مدیرش بکنید. اینقدر اوضاع متاسفانه خراب شده. ولی اگر بخوایم درست و کتابی بر اساس فاکتورها پیش بریم، بهتره که مدیر نباشن. اینا نفر دوم‌های توانمندی. اینا نفر دومی که دسته چک مدیر عامل دارن، امضاش هم بلدن. لازم باشه اجازه استفاده هم حتی دارن. منتها معمولا سر نمیذارنشون، دیسیپل نمیذارنشون. اینا رو تو چارت سازمانی خواهیم خوند که تو هر کدوم از این آرکیتکت‌ها تو چارت یه سازمان کجا قرار بگیرن بهترینشون خواهیم. یه سری زنهای دیگه هستن بذارید نظرم اسلایدش شما تقلب میکنید. حالتهای فمینیستی دارن، حالتهای مرد گریز حتی یا مرد ستیز دارن تو خودشون. زن ها مظلومن حق همشون رو میگیریم. اصلا خیلی از آقایون هم تو همین تیمن ها، یعنی اصلا فکر نکنید به خانم دارم صحبت میکنم. یه سری کاسه داختر از آش هم داریم، یعنی یه سری آقایون هم معمولا تو این تیم قرار میگیرن. حق زن گرفته شده، اجحاف شده، کمپین اینطوری بذارن. خوراک این تیپ شخصیتی که انجیو را بندازه. یعنی انجیو راجع به همه چی اینا راه میندازن. کمپ میشن، گروه میشن، راجع به چیزهای مختلف یه ساختار شکنی تو خودشون دارن. آرتمیس ها بهشون گفته میشه، اسمشون تو خدایان یونان آرتمیسه. تو کار اصلا توصیه نمی‌کنیم که نیروی آرتمیسی بگیریم. ببین ما راجع به کار صحبت می‌کنیم. اینا هر کدوم تو یه جای دیگه عالی‌ان، می‌ترکونن. ما الان فقط داریم قضاوت می‌کنیم بر اساس محیطشون. خوراکشون کلکله. یعنی خوراکشون اینه که مثلا یه چیزی میگه اول بگن نه. چرا؟ حالا چرا اینطوری نه؟ حالا چرا اونطوری نه؟ چرا این شکلی نمیشه؟ یعنی مخصوصاً حکم مدیر بخش رو امکان نداره یه چشم از اینا بشنویم. یعنی حتما یه کلکلی، یه داستانی اولش را میندازن، بعد کارا رو میکنه ها، یعنی نمیگم نمیکنه. ولی اون چالشی که ایجاد میکنن معمولا خیلی گرفت و برای ما خیلی کار خوبی نیست. معمولا این آدم سراغ چه کارایی میرن؟ جان؟ مثلا NGOی که داوطلبانه دیگه اینا وکیلای خیلی خوبی میشن. خیلی وکیلای خوبی میشن. معمول خریدن میتونن باشن. جان؟ اینا وکیلای خیلی جالبی میشن. اغلبشون معمولا یه دوره تو زندگیشون حتما رفتن روزنامه نگاری کردن. اغلبشون حتما ببین بازرسای خوبی نمیشن. دقت به جزئیاتشون خوب نیست. یادتون باشه هر شغلی باکسش خودش یه سری تعریف داره دیگه. یه سری چیزاش خوبه، یه سری چیزاش خوب نیست. تو محیطای کاری معمولا آرتمیس به درد نمیخوره. مگر برای اونجور کارهایی که جنگ میخواد. یعنی باید بره مثلا اصول مطالبات عالی میشن. شما این تمام اصول مطالبات خیلی خوب میتونن دارن قشنگ با اون شرخره چونه بزنن. آره حتی اگه خانوم باشن. یعنی واسه اینجور کارا میشه ازشون استفاده کرد. خیلی باکس‌های کوچیکی دارن. ولی معمولاً تو ساختارهای هرمی ازشون استفاده زیادی نمیشه. اینا معمولاً تو هر اکیپی راه میافتن، مثلا به زنای مختلف میگن که شوهرت چقدر داره بهت ظلم میکنه، تو مظلوم شدی آشپز خونه رو، تو داری کار میکنی اینطوری میکنی. یعنی کلاً یه هرم و یه ساختار رو به رسمیت نمیشناسن. حالا چه سر کار باشه چه تو خانواده باشه. این داستان توشون خیلی زیاده. آرتمیس خوبی‌های خودش رو جاهای دیگه داره ها. من باز تاکید میکنم قضاوت من مبتنی بر محیط کاره. جان خیلی از زمان دیسپلی نیستن، اما توی زندگیشون حالا یه جایی یه اتفاقی افتاده، یه شکستی بوده که واقعا توی زندگیشون اصلا باعث شده اینطور طرز تفکر رو پیدا کنن، اینطور حالت‌هایی رو داشته باشن. اصلا من قضاوت خوب رو بد نمی‌کنم و همه ما قراره همه اینها رو بلد باشیم و بدونیم چه شکلیه، به جا و به اندازه ازش استفاده بکنیم یا نکنیم. یعنی میگم اصلی یه چیزی دیگه حتما ریشه یابی اینها رو اگر بخوام بهتون بگم خیلی عمیق و طولانی میشه. اون آتنایی که این همه تعریفش رو کردیم ریشه‌اش میدونید معمولا در کودکی چیه، چی میشه که نفع آتنا میشه؟
نه بچه‌هایی که به طور نکن زیاد بهشون بشه بسیار بچه‌های ناتوان و عاجزی میشن که انتخاب نمیتونن بکنن. بزرگترم که میشن همش میگن من نمیام. ببین نمیرم رستوران چی میخوری هرچی همه میخورن. چیکار میخوای بکنی هرچی همه بگن. بچه‌هایی که خیلی بهشون والدین فشار میارن توی سن بالا انتخاب کردن یاد نمیگیرن. این آدم تایید پدر خیلی زیاد داشته. دخترانی که تایید پدر در راستای درس یا تحصیلات یا دستاوردهای بیرونی زیاد داشته باشن آفریقا میشه. تهش تایید پدر توش زیاده. یا آرتمیس ها معمولا همونطور که شما میگید تو زندگیشون توی بحران یهویی ناجی میشن. معمولا دختران آرتمیس کسایی هستن که اینا دیگه حالا میشه تحلیل داد. جا شاید اینجا نباشه. ولی چی میشه که یه دختری آرتمیس میشه به نظرتون یا حتی یه پسری؟ تو خونه تو کودکی چه اتفاقی به نظرتون براش میفته؟ مامان چیکار میکنن؟ ظلم مادرش در مادر در مدل میکنه پیش دخترش یا پسرش. معمولا این ساختارش این شکلیه. تو 80% اوقات مامانه میاد مثلا با شوهرش هم مشکل دارم. قضاوت هم نمیخوام بکنم شوهر خوبه یا مامانه ها. ولی بچه رو میاره وسط و شروع میکنه که من مظلومم، من تفلکیم، من به خاطر تو موندم، تو بعدم بزرگ شدی قوی شد، تو بعدم بزرگ شدی کار کن که نمیدونم اینطوری نشی، تو هی شروع میکنه تزریق این شکلی تو سالها. این بچه بزرگ میشه و نمیدونه چرا حالش بده. چرا نمیتونه هیچ ساختاری رو قبول کنه؟ چون از زیر ساختار شکنی براش اتفاق افتاده. دوست داشته باشید ما اصلا یه دوره داریم به نام تحقیقی که در کودکی چه اتفاقی افتاده که الان ما اینطوری داریم. منتها الان جاش اینجا نیست که من بخوام فقط الان سرنخو شده جان این رو احساس کردم مثل پوسته شخصی، یعنی شاید از بچگی کسی که به دنیا اومد اینا رو داشت. یه بخشش آره. ببینید به هر حال وقتی به دنیا میاریم یه بخششو داریم تربیت باعث میشه یه سری اینا تشدید بشه، یه سری اینا سرکوب بشه. خب مثلا با هر مثلا فکر کنم 3 تا بچه سه‌قلو به دنیا میان که پای شخصیتشون هم فرق داره. توی خونه مثلا بابا ارتشی بزرگ میشن. ناخودآگاه یه سری خصوصیتاشون مشترک میشه به تربیت، یه سریش بسته به اون چیزی که خودشون داشتن اتفاق بستگی به هر آدمی داره، بستگی به هر محیطی داره. اینه که اونجا 70% شخصیتش تغییر کنه. بستگی به حضور اون پدر مادر و کنترلشون داره. بستگی داره چقدر اجازه بدن خودمون بچه خودشو زندگی بکنه و چقدر اجازه ندن و بخواد عقده‌های خودشون رو بچه‌شون زندگی بکنه. اینا خیلی بستگی داره. نمیتونی علوم انسانی رو عددیش بکنی. فقط میتونی یه حدودی بگی. فقط میتونی وقتی یه نفر آرتمیس تایپ رو ببینی حدس بزنی که احتمالاً کودکی این وسط دعوای مامان بابا اینو قاضی کردن. هی بچه گفته نه این خوب بوده نه این بد بوده. هی باش درد و دل کردن. و این بچه حالش بده و احساس میکنه باید حق رو بگیره. حالا از کی بگیره؟ کجا بگیره؟ تو چه جایگاهی هست؟ این حق گرفتنه باعث میشه که خیلیشون برن وکیل شن یا خبرنگار شن. اینجور کارهایی که احساس میکنن میتونن یه کمکی بکنن. در درونشون همونطور که شما فهمیدین یک کودک زخم خورده خیلی عمیقه. منتها اینکه من الان دارم این جنسی تحلیل میکنم چون ما وقتمون کوتاهه و فقط میخوایم راجع به محیط کار بررسی کنیم که اگر شما هر کدوم از این تیپ‌ها رو دارید تو محیط کار به دردتون میخوره یا نمیخوره. اگر میخواید نیرو بگیرید آیا یه همچین نیرویی رو بگیرید یا نه؟ یه بار که خواهش کنید معتقدی؟ نه اونا هم مزدورین دارن. نه اونا میرن تو فایل کده. ایشون فرمودن منتقدین هم این شکلی هم عرض کردم نه. ببین اینا یه عشق کلکلی دارن. دیدی بعضیا بهشون میگه میای بریم شما اول میگه چی؟ نه حالا کجا بریم؟ و بریم فلان جا نه چی هست برنامه؟ یه نهی انگار اولش هست. یه تایپ دیگه داریم حسیات که خیلی کمه. من فقط یه اشاره کوچیکی میکنم که همه رو گفته باشم. حسیات تایپ آدم‌های بسیار آروم در پذیرش هستن. یعنی آدم‌هایی هستن که هر اتفاقی بیفته تهش از ته دل میگن خیره. نه بعضیا که هرس می‌خورن میگن خب حتما خیره. خب باشه حتما خیره. این شکلی نه. واقعاً وجودشون یه آرامش و پذیرش بود در اتفاق هر آنچه که هست رو داره. معمولاً آدم‌های خنثایی دیده میشن تو محیط‌های کاری. برای کارهایی که تلطیف محیط باشه ازشون استفاده میشن. خیلی هم کم داریم. خیلی کم داریم. جا
یه دوست دارم دقیقاً همینطوره. خانم یا آقا؟ آقا. کاملا همینطوره. یعنی مثلا زمینش رو به نام کسی زده برداشته میگه شد. دقیقاً با هم نه خیلی بعد این بی حسیاتفی میشه. صبر کنید. یه فرقی داره. یه وقت هست من الان یه ضربه به دستم میخوره دردم نمیاد. یه وقت هست دردم میاد. خیلی اوکی. حلش میکنم. میره وکیل میگیره کار میکنه که میگه شد که شد. وکیلشو باید بگیره، کار قانونیشو باید بکنه، شکایتشو میکنه، کارا رو انجام میده. ولی خودشو به هم نه اینکه شما میگید بی‌حسی عاطفی داره و مسئولیت پذیر نیست. بحث که هم دقیقاً خوشاهناکی دارن در نماز این تو همچین حالتیه. ببینید ما تو دنیای فیزیک هستیم. ما مسئولیم نسبت به چیزها. ما مسئولیم نسبت به چیزی که داریم، کاری که میکنیم، اتفاقی داره میفته. اگر به من میفرمودید اصلا شما مدلی که تعریف کردید گفتم استیار نیست، چون اصلا مدلتون از این آدم خجسته ها بود. اصلا منظورم بی‌حسی عاطفی نیست. اصلا این آدم ها اتفاقا خیلی پرحسن، درک میکنن، متوجه میشن چه اتفاقی داره میفته. در به مثال الان شما بهش میگی گرفتارم شرایطم اینه یه همچین مبلغی رو میخوام، حالا حتی اگر غریبه که خب خدا گفته کمک کن، کمک خوبه فلان، کمک میکنه، طرفم سرش معمولا کلاه میذاره اکثرا میره، بعد میگه خب شد نمیخواستم من چند بار اتفاق برام افتاده، ناراحتم میشه چیزم چه خب نه این حسیه نیست. این حسیه نیست. حسیه مسئولیت پذیره. اگر زمینی داره و الان به هر دلیلی اشتباه خودش اشتباه کسی دیگه اتفاقی افتاده، کار قانونیشو میکنه. بهترین وکیل رو میره میگیره، شکایتی که لازمه رو میکنه، ولی به هم نمیریزه. آره تو آرامش خودش این کار میکنه، یعنی در درون خودش اون نوسانه اتفاق نمیفته توش، ولی کاره رو حتما انجام میده، پیش میره. اصلا مدلی که تعریف میکنیم بی‌حسیه. نه اینو کوتاه کنیم، اینو بگذاریم. ما یه آرکیتایپ دیگه ای داریم. از خانم شروع کردم چون خانم خیلی عزیز دارم دلیلش بوده. این آقا خیلی کار نیست. آرکیتایپ زناشوییه به نام هرا. خانم‌هایی هستن که میرن سر کار که بهترین همسر رو پیدا کنن و سر کار هستن که محیطی یعنی که همسرشون باشه، که حواسشون باشه یه وقت خونه نکرده اتفاق نیفته و مشکلی پیش نیاره و کسی نگاهی نکنه یا داستانی پیش نیاره. هرا معمولا تو محیط‌های کاری هستن. اگر تو تستتون هراتون دیدین رفته بالا، معمولا تو محیط کاری هستن که یا ازدواج مناسب‌تری داشته باشن یا بعد از اینکه ازدواج کردن تو محیطی هستن که مراقبت کنن از حفظ و صیانت از ازدواجشون. تو مصاحبه‌های کاری با این آدم‌ها خیلی خنده داره. یعنی اولش که میاد اونا از شما سوال میکنن اینجا معمولا چه شکلی، متأهلن، مجردن، همکارامون چند سالشونه، وضعیت حقوق چه شکلیه، این جنسی معمولا به قضیه نگاه میکنم. من خیلی وارد اینا الان نمیخوام بشم چون ماهیت کاری که میخوایم صحبت کنیم چیز دیگه. یه تایپ دیگه داریم به نام دیمیتر. کسی میدونه دیمیتر چی میتونه باشه؟ جان هرا. دیمیتر یا مادر فکر میکنید چی کار میکنه تو محیط کار؟ تو محیط کار دیدید بعضی کشو خوراکی دارن؟ هر کی میاد مثلا یه چیزی بهش بدن، یه خوراکی بهش بدن، یه کاری بکنن، هواشو داشته باشن. مثلا اگه مدیر باشن و یه نفر کارمندشون یه اشتباهی بکنه چی کار میکنن؟ درت بدش کن، بده من، کار بده من میکنم، کار بده من میکنم. پس اینا سرگروه برای چی آخه؟ اگر دیمیتر خالی باشه نه، ولی اگه ترکیبی از دیمیتر و آتنا باشه عالیه. خب ما الان میریم سراغ ترکیبات اینا ها، جلو ترکیبات. من فقط میخوام اسما رو شما آشنا بشین. ترکیباتشون خیلی هیجان انگیزه. ترکیب کسی که هم آتنا رو بلد باشه هم دیمیتر داشته باشه خیلی عالی میشه. یعنی هم هدف داره. ببین دیمیترها که میشینن مثلا یه سرگروه بشن، اصلا بحث میره یه جای دیگه. آخه تو چطوری؟ من چطورم؟ نهار چی بخورم؟ بذار یه چیزی درست کنم بخورم. فیدینگ توشون خیلی زیاده. تصویر مادر در کهن‌الگوهای باستانی ایران رو لطفاً داشته باشین. تصویرشون این جنسی، یعنی همه رو بچه خودشون میدونن، حتی مدیره میاد عصبانی داد میزنه میگه آخه گناه داره این دموشه رو براش ببریدن، فشارش بیاد. فیدینگ توشون خیلی پررنگه. ذهن و لوجیک توشون خیلی کمه.
اینا مادران بی‌نظیری میشن ها. یعنی مادر آرکیتایپ مادر در خانه بی‌نظیر اینا خوب میشن. بچه‌های اینا همیشه خوشحالن. اینا از این مامان گوگل مهربونان که مثلا بچه بیش‌فعال بزی کنارشون میره تو بغلشون آب میگیره میخوابه. بسیار امنیت عاطفی میدن، بسیار مهربونن، بسیار درک میکنن. ولی واسه کار به تنهایی معمولاً به نتیجه نمیرسه. تو هر مجموعه ما معمولاً تو چارت سازمانی که میچینیم یه لیمیتر تایپ میذاریم. چرا؟ یه درگیر خوبیه دیگه، یه قرشنای خوبیه، یه نازیمازی خوبی میکنه، حواسش کاملا به همه هست. این یکی خود لاغر شده، اون یکی چاق شده، این شکلی شده. اینا اتفاقا تلطیفگرای خوبی میشن. خودشون واسه کارهای عالی مثل پرستاری، مثل مددکاری که شما پرسیدید، معلم دبستان عالی میشن. همه معلم دبستان ها اصلا الان جدیدن نما که داخل میذارن، قبلا معلم دبستان ها همشون گرد بودن. یعنی از این مامان مهربون دیمیترا میذاشتن که بچه ها احساس کنن خونن هنوز، بچه ها احساس کنن آخه مثلا یه مامان مهربون پیشم هست. الان یه خورده فرق کرده، یعنی بچه میره معلمشو بغل کنه انگار یه سیخ میره توش، اصلا میگه مال هیجان میشه. ولی تصویر مادرانه دارن تو محیطایی که هستن. این آرکیتایپ دیمیتر به تنهایی اگر باشه توی مجموعه فقط واسه اون تلفیق خوبه و اگر همراه با چیز دیگری باشه مثل آتنا بسیار عالی میشه، بسیار عالی میشه. یعنی اینا میتونن خیلی مثلا مشابهی که آتنا داره دیمیتر داره محشر میشه. چرا؟ چون هم ذهنی بررسی میکنه، هم اگه لازم باشه یه آخه نازی واسه اون آدم اتفاق میفته انجام. چه کار دیگه ای به نظرتون براش خوبه؟ به نظرتون هنرمند خوبی میشه؟ چرا؟ چون از احساساتش نه اصلا هنرمند خوبی نمیشن. خلاقیتشون خیلی کمه و فقط اون لحظه میخوان یه نازی میخوام مثال بزنیم. چند نفر قشنگ خوابن. بیشتر پرستاری براشون عالیه. پزشکی باز نه، حجم ذهنش خیلی زیاده و مسئولیتش. معلم، پرستار، تو اینجور کاره مددکاری اینا خیلی فوق. مثلا بیبیسیتر خوبی هم معلمی هم نمیتونه باشه. چی؟ هر معلمی هم نمیتونه. دبستان. خیلی اینا هم پشتیبان خوب میشن. یه خورده هم داشته باشه بسته. یعنی فقط بدونید که قرار راجع به چی با اون بچه حرف بزنه. مثلا دیدش حتی باید پشتیبان بیشتر باشه. پشتیبان یعنی چی؟ حالا هر پشتیبانی میتونه روی کار مدرسه‌ای باشه، میتونه تو درسی باشه. پشتیبان یعنی داره کاره میشه انرژی کم میاره، احتیاج به یه هول داره، به یه تومیتونی داره. اینا 4 تایپ میتونه اینو بده. فقط شما دیمیترتون اگر کم باشه یه مشکل دیگه هم پیش میاد. جان اینجوری باشن کارمندای مثلا یه هدف مثلا میلی چایی و یه شکلاتی هستش، این دلگرمی واسه کارمندی داره. اصلا بذار اون طرفشو بگم. به عنوان یه مدیر داری حقوق میدی، کار رو هوا مونده، تو هر اتاق میدی یکی یه چای دستش داره با شکلات میخوره. یعنی یه لحظه تصور کن اون شرکت چه حالی آخه. قربونم دلگرم برن خونهشون دلگرم شن، یه چای صبح بخورن خوابشون بپره. نمیخواد اصلا. میدونی چی میخوام به عنوان مدیر جوابت دادم؟ به عنوان یه کارمند خوشحال میشم، خیلی حال میکنم. ولی به عنوان یه مدیر یا یکی که میخواد چارت سازمانی بریزه، تصور کن تو هر اتاق میدی کار مونده، بدهکاری، آخر برج، حقوق خودشون مونده، هر کی یه چای نسکافه گرفته دستش و خوشحال داره با یه چیزی میکنه. دلگرمی اون جنسی میتونه مخرب باشه. دارم اینجا صحبت میکنم با شما، یه موضوعی که دستم میفته. حالا مهمه که اینم برمیدارم به ادامه صحبتم میپردازم. مهمه که در درونم یه چیزی داره میگه که این وای محض آبروت رفته نمی‌تونی. وای ماژیک افتاد. الان میگن یه داره اوضاع نداره ماژیک نگه داره دستش. من دارم با خودم این شکلی میگم
یه سری به خودم میگم ای بابا فدای سرت اشکال نداره داشتی حرف میزدی افتاد جمعش میکنی ادامه کارتو میکنی. این تفاوت اینه که من در درون خودم و با خودم اینتر دارم یا ندارم. یادتون باشه شما هر رفتاری که با بیرون از خودتون میکنید در درون با خودتون هم همون کارو میکنید. اگه به بیرون خودتون هی گیر میدید، سخت گیرید، این شکلی، این در درونتون با خودتون هم همین شکلیه. مثالی که من همیشه میذارم میگم اگه ببینید یکی عصبانی خیلی داد میزنه شروع میکنه، اول از همه تو دلتون بگید آخه ببین تو دلش چه آتیشیه که اینقدرش که اومده بیرون به تو خورد. اگر شما حامی رو به خود نداشته باشید تو هیچ کاری انگیزه کافی ندارید. میرید جلو کم میره، میرید جلو نمیدونید چرا خسته میشه، دارید یه کاری رو میکنید بعد یهویی انرژیتون میخوره، چون اون حمایت در درون شما از خودتون اتفاق نمیفته. با افزایش لیمیتر و آگاهی‌های مربوط به حامی سازنده، تیترشو یادداشت کن، حالا یا سرچ کن یا تو کلاسایی که اینا هست حتما شرکت کن. حامی سازنده احتیاج داریم یا لیمیتر سازنده. لیمیتر مثلا میگم حالا چون یه دونه‌شو وارد شدیم میگم اینا هر کدوم خیلی توضیح داره، نماداش چیه، اسطوره‌اش چیه، از کجا بفهمیم تو آدم‌های مختلف. فقط دارم من الان تیتروار میگم که تو محیط کارشو بتونیم با هم دیگه بررسی بکنیم. لیمیتر دو تا بود داره. میتونه مادری باشه که حمایت کنه که بچه‌ش رشد کنه، میتونه مادری باشه که همش انقدر بکنه میگه که بچه توی حالت خیلی کمی نزدیکی دیگه. دیدین این مامان باباهایی که بچه‌هاشون واقعا عجزه و فلج و هیچی نمیدونن میشن؟ از بس که همه کارو مادره کرد. من نظرت میخوام مثال کوچیک بودم غریزی میخوام بزنم. بچه مثلا 5 سالشه 6 سالشه دستشویی رفتی؟ نه ندارم. نه برو داری. من قیافتو دارم میشنم. ببینید این مثاله شاید هم بخندید ولی خیلی دردناکه. که یعنی اون بچه اختیار غرایز خودشو نداره. یا سر الان باید اینو بخوری. میل ندارم. نباید بخوری. این بچه بعد از یه مدتی حتی نمیفهمه کی گشنش میشه، کی تشنش میشه. چون یکی دیگه داره واسه غرایزش و اولیه ترین چیزهاش داره تصمیم میگیره. و این تصمیم گیری این جنسی باعث میشه خود اون بچه انتخابگر نباشه اصلاً و ابدا. یعنی هر کدوم از اینا دو رو داره. من الان سعی میکنم مثالای کاریشو براتون بزنم ولی تو زندگی وقتی میخوایم بررسی کنیم خیلی داستانش مفصل میشه. خیلی متفاوت میشه. بله نه امکان نداره. اونم فیلمه. مگه میشه وقتی من عشق ندارم به کسی عشق بدم؟ فکر میکنه. فکر اونم واقعی نیست. بعدا تو توقع ایجاد میشه. در اینکه بعدا متوقع میشی و نه الان مثلا 10 سال دیگه برمیگردی که وای من این کار کردم خودم هیچی شک نکنم. یعنی کسی که لیمیتر سازنده است توقع نداره؟ اصلا عشق داره زیادی خودشو میده. دیگه یه نفر مثلا فرض کن الان من گشنمه دلم قرمه سبزی میخوام. خب بعد یه قرمه سبزی مشکی درست کنم با سالاد شیرازی و قشنگ کته میزون بدم بقیه بخورم. چی میشه؟ خودم سیر میشم؟ خوشم میاد گشنمه. و بعدا اگر اونا به من حال ندن اولین چیزی که میگن چیه؟ همه از رو استفاده کردن، اون همه کمک کردن، هیچکی نبود دست منو بگیره. هر وقت هر کی کمک می‌خواست تلفن من آزاد بود، امروز میخوام با یکی حرف بزنم هیچکی وقت نداره گوش کنه. مرسی. متشکرم. 20 ثانیه می‌کشید تا امکان نداره من در درونم چیزی نداشته باشم و بتونم به شما بدم. من اگر امروز حالم خوب نباشه امکان نداره شما بعد اینجا از حالتون خوب باشه. امکان نداره. فیلمه، فیکه، شاید در ظاهر اتفاق بیفته و هیچ کس نفهمه ولی ریز ریز داره یه توقعی در درون من شکل میگیره. درست و متعادل من اول خودم بعد از تردید خودم به بقیه میدم. اول به خودم توجه میکنم به حال خوب خودم تا بتونم به بقیه کمک کنم. چون اگر غیر از این باشه اون فیلمه، نه حال اون خوب میکنه نه در دراز مدت حال خودم. مثلا قرمه سبزی یادت باشه. دلت قرمه سبزی میخواد، یه قرمه سبزی عالی درست میکنی پخش میکنی میره بچه‌ها گرفت. هر کدوم. هر کدوم. یه مثال دیگه هم داریم که پرسوفون تایپ بهش میگن و خیلی خیلی زیاده. من از قصد میذارم اسلاید بعدیش وقتی دارم هر چیزی رو توضیح میدم.
برای اینکه من نگاه کنیم اونجا من دلیلش در خانم‌ها بسیار زیاده، در آقایون هم خیلی داره دیده میشه. قبلا کمتر بوده ولی الان خیلی زیاده. شاید 50% آقایون و خانم‌ها این رو دارن. پرسوفون آرکیتایپی که در ظاهر نایسته، مسئولیت پذیر، هر چی میگه چشم، ولی در عمل مسئولیت پذیر نیست. آدمایی هستن که تو شروع کاری خیلی انگیزه دارن بعد یهو تمام میشن. یا آدمایی هستن که اولش که میخوان این کارو شروع کنن خیلی انگیزه دارن، این کارو میکنم، اون کارو میکنم، فلان کارو میکنم، میرم این پروژه رو میگیرم، بعد در عمل خرج میکنم. میره تو این تایپ. تو کار موجودات بسیار ضعیفی میشن و کار یه مکانیزمی دارن که در کار خیلی استفاده میکنن به نام احساس کنان بودن. یعنی مثلا میگم تازه استخدام میشه فول کار میکنه، ساعت کاری که 4 تا 8 هم میمونه. اصلا عالی مشغول میشه. بعد از 3-4 هفته خب مصادستر میره، چه کاریه با 8 میشه 6 میشه 5 میشه 4، بعد کم کم میشه 3 میشه 2 میشه 1. هر روز هم یه بهونه هست، این مریضه، اون خسته است، پام درد میکنه، این یکی تصادف کرده. این بازی‌های روانی رو خیلی زیاد دارن. ثبات توشون خیلی کم. آرکیتایپی هستش که مسئولیت پذیری کم. اینا مادرشون کی بوده؟ دیمیتر و منفیه. اون دیمیتر منفیه که همه رو کنترل میکنه، نتیجه بچه‌ش این میشه. بچه بسیار مسئولیت ناپذیر که فقط در اساس هیجان یک کاری رو عالی شروع میکنه ولی تمام کردنش بمونه. چیزی تمام نمیشه. اینا رو داشته باشیم تا بریم سراغ هفته هم خیلی مهمه. مثلا سراغ آقایون. آخرین تایپ از تایپ های زنانه اسمش هست آفرودیت. اسم آفرودیت رو قبلا نشنیدیم؟ ما خیلی استفاده میکنیم تو ایران. یکی هرمسه که خیلی استفاده میکنیم، یکی ونوس یا آفرودیته. خلاقیت، شور زندگی، هنر، رنگ توشون بسیار پررنگه. این افراد از لحاظ ذهنی یک کار روتین بهشون بدید دیوانه میشن و کلافه میشن و نمیتونن انجامش بدن و کافیه بهشون یک کاری که خلاقیت داره، هنر داره، تنوع داره بدون. انقدر حالشون خوب میشه و توش عالی میشن که حل نداره. فکر میکنم شما اینطوری نه؟ وقتی مهندسی میخوندی چه شکلی بود؟ مهندسی میخوندی چه حالی داشتی؟ و وقتی مثلا رفتی تو هنر خلاقیت داری؟ چیزی توش داری؟ مال خودت میشه. آره. شما که فرش کار میکردید سلام. شما که فرش کار میکردید خود از حسش میگیم ده میخوام حسش رو بقیه بگیم. فرش دنیاش خیلی خلاقه، اتفاقایی که باید بشینی یه جا باید کار میکنی که اصلا نمیتونه که داری از بیت بریزه چون باید بزنم که برم سفر در همین مثلا ایشون که میفهمیدن تجربه خودشون نه قشنگ نماد همین بود. ببینید کار قبلیشون هم رنگ داره، هنر داره، شور داره ولی کافی نیست. یه چیز بیشتری میخواد، یه تحرکی میخواد، یه رفتنی میخواد تا این موتور توشون روشن بشه و اتفاق بیفته. شما چطور؟ شما از یه رشته لاجیک رفتید یه چیزی رو بگردید، حسش رو بگید، میخوام حسش رو بشناسید. فاز مهندسی دارم، فاز خیلی خوش بود یعنی چارچوبه رو اصلا نمیتونستم کنم. و بعد که رفتین چیز دیگه چه اتفاقی افتاد براتون؟ این شوره هست، یعنی هیجان شوره یه جا بمونی خلاقیتی در شما ایجاد شد یعنی آره دقیقا تولیده هستش، یعنی یه چیزی ایجاد کردن. مرسی. تو آرکیتایپ های یونانی یه داستان بامزه‌ای هست، اینو میگم چون تو مدیریت از این اصطلاح خیلی استفاده میکنیم. بهش میگن پیگملیون افکت. یه تو این داستان اسطوره‌ایه. یه مردی بوده که مجسمه ساز بسیار توانمند و ماهر بوده و مجسمه‌های زیادی میساخته. مجسمه زنی رو میسازه و خودش عاشق اون مجسمه میشه. و بعد انقدر این عشق زیاد بوده و غیره که این مثلا خدای آفرودیت که اون موقع بوده میاد و یه روحی در این مجسمه میدن. این یه نمادیه که تو کتابای مدیریت شاید خیلیاتون دیده باشین، به نام پیگملیون افکت ازش نام میبرن. میگن هر وقتی که تو محیطتون
یه رکودی هست، تکرار، خلاقیت کمه، شور کمه، همه چی خیلی روتین شده. احتیاج دارید که یه پیگمالیون افکت اتفاق بیفته. احتیاج دارید که یه شور زندگی تو مجموعتون اتفاق بیفته و در خودتون هم اتفاق بیفته. از این نیرو خیلی کمک. حالا اگر این نیرو توی تایپ شخصیتی خیلی زیاد باشه، اصلا نمیتونه اون کار روتین رو بکنه. اذیت میشه. ولی اگر نه داره کار روتینش رو میکنه، میتونه کار رو بکنه، توی پیک های دچار خمودی میشه، اونجا چیکار باید بکنه؟ با یه سری تمرین ها باید آفرویتش رو بیاره کنه. باید شروع کنه این شور زندگی رو در خودش ایجاد کردن. تمریناش هم خیلی تمرینای ساده، یه راجع 5 حسه و چیزای خیلی ساده ولی کمک میکنه تا هیجان‌های غریزی شکوفا بشه و بیاد بالاتر و بیاد کمکش کنه. خب سوال تا اینجا؟ بله حتما. ولی با صدای بلند که دوستان بشنون. آره در مورد مهندسی من در خدمت هستم. شما فکر می‌کنم خیلی باید خلاقیت داشته باشه چون مهندس کسی که سازنده باشه. کارش رشته ما که نرم افزاری هستیم چون در رشته ما این امروز موافقه. نه کار اپراتوریش با خود مهندسی هم چند بخش شده. یعنی راه شده گفتم. من رشته خودم قبلا مهندسی شده بوده. شما اصلا طراحی راکتور واقعا خلاقیت رو لازم داره. حالا چه CSVR ساده باشه، چه بچ باشه، چه هر چیزی باشه. شما حتی برای اون طراحی عددی احتیاج به خلاقیت دارید که چه به قول معروف موازنه‌ای بریزم، چه ارتفاعی از این پمپ و فلش و این داستان‌ها باشه تا به این اتفاق بیفته. منظورم اون شور است. یه سری از کارهای مهندسی واقعا یه کار خشک روتینه. قبول دارید؟ یه بخشش که طراحی نداره. دقیقاً. من دارم اقراق شده اون سمتشو میگم. کاری که خلاقیت نداره و حالت روتین به خودش میگیره، بعد از یه مدت یه سری آرکیتایپ‌ها رو دیوانه میکنه. یه سری آرکیتایپ‌ها رو حالشون خوب میکنه. اصلا طرف کیف میکنه از اینکه با اصلا لازم نیست بشنن خلاقیت داشته باشن. من دارم یه کار روتین رو خوب میکنم به هدفم هم میرسم. اون هم بد نیست حتی. میخوام بگم بد و خوبش نکنید خواهش میکنم. مثلا اقراق شده است واسه درک بهتره.